سلام، خیلی خوش اومدیم به این ویدیو. در این ویدیو میریم و با بورد آردیونو آشنا میشیم. اگه وارد سایت آردیونو بشین، arduino.cc، لینکش براتون توی توضیحات قرار میدم. وارد این صفحه میشید و یه سری توضیحات رو اینجا براتون قرار داده که میتونید اینها رو مطالعه بکنید. اما اگه روی این What is Arduino بزنید، اینجا یه سری توضیحات داده که اینجا گفته که آردیونو یک پلتفرم اوپن سورس هستش و به سادگی میتونید ازش استفاده کنید و واقعا هم خیلی ساده است استفاده از آردیونو، چون که دیگه نیازی ما به پروگرامر نداریم برای پروگرام کردن میکرو کنترلر و روی خود همون آردیونو همه کارها انجام میشه. اگر روی این لینک بزنیم وارد این صفحه میشیم که بیشتر توضیح داده و یه توضیح کامل‌تری اینجا گفته و اینجا گفته که چرا باید آردیونو رو انتخاب کنیم، چند تا دلیل گفته و اینجا چند تا دلیل برای اینکه چرا آردیونو رو انتخاب کنیم داده. اول از همه که گفته آردیونو نسبتاً ارزون نسبت بقیه چیزها و اینکه کراس پلتفرم هستش، یعنی اینکه میتونیم روی سیستم عامل‌های مختلف اون رو داشته باشیم مثل ویندوز، مک و لینوکس، که البته میتونیم روی اندروید هم از آردیونو استفاده کنیم که توی ویدیوهای بعدیمون رو هم میبینیم. و اینکه میگه که بسیار ساده و خب ترتمیز هستش که میتونیم توی پروژه هامون ازش استفاده کنیم به آسونی. و اینکه میگه که IDE یا برنامه آردیونو که من قبلا آموزش نصبش رو قرار دادم میتونیم ببینید بالای صفحه میاد، اوپن سورس هستش، یعنی اینکه میتونید از کدهاش استفاده کنید خودتون که به زبان C++ هستش. برنامه‌نویسی خود آردیونو هم با زبان همین C++ انجام میشه. و اینکه هاردور یا سخت افزار خود آردیونو اوپن سورس هستش، یعنی که توی سایت آردیونو نقشه ها و شماتیک های این بورد رو براتون قرار داده و میتونید تمام مدارهاش دسترسی داشته باشید. خب من وارد این صفحه شدم، doc.arduino.cc، که لینکش رو براتون توی توضیحات قرار میدم، که اینجا مدل های مختلف بورد آردیونو رو قرار داده که خانواده MKR رو داریم که مدل های مختلف رو داریم و خانواده کلاسیک رو داریم که خب ما اکثر از این خانواده استفاده میکنیم، مثل R3 و R4، زیرو، یونوی وای فای که خودش وای فای هم داره و میتونیم به اینترنت متصل بشیم باهاش، لئوناردو و میکرو که میتونیم به سادگی از اونها استفاده کنیم و حتی شیلد هم داره که میتونیم روش قطعات دیگه ای رو سوار بکنیم. روی هر کدوم از این آردیونو ها کلیک بکنیم یه سری توضیحات درباره این بهتون میده که میتونید اونها رو مطالعه کنید. بعدا میایم و این رو مطالعه میکنیم با هم. مدل های مختلف دیگه ای همینجا قرار داده و مدل ادویکیشن که میتونید برای آموزش استفاده کنید رو داریم. کیت های مختلفی داره آردیونو که میتونید ازش استفاده کنید و در نهایت هم خانواده میگا که خب نسبتا سایز بزرگتری دارن، مثل دوی، گیگا و میگا که خب بورد بزرگتری هستن. بورد دوی اولین بورد 32 بیتی آرم بیس آردیونو هستش که خب سرعت خیلی خوبی به تو میده و 54 تا دیجیتال پین داره که میتونید ازش استفاده کنین که خیلی خوبه. 12 تا آنالوگ پین داره که به صورت اینپوت کار میکنن و کن هم ساپورت میکنه. کنترل اریا نتورک که اگه شبکه خونده باشید میتونید ازش استفاده بکنید و همچنین میگه که بورد قدرتمندیه برای پروژه های بزرگ آردیونو. اینجا یه سری از ویژگی های آردیونو دوی رو قرار داده که 32 بیتی هست، 54 تا دیجیتال پین داره، کن رو ساپورت میکنه، 12 تا آنالوگ پین داره، کیبورد و موس رو حتی ساپورت میکنه، میتونید ازش استفاده بکنید و حتی میتونید بهش باتری رو هم اتصال بدید. در اینجا اگه یه ذره بیایم پایین تر توی قسمت توتوریالز یا آموزش ها یه سری مثال ها رو داریم که میتونید ازش استفاده بکنید. یه سری ایده برای پروژه های بعدیتون اینجا گفته و حتی ریسورس ها و یه سری فایل ها هم قرار داده. یادتونه بهتون گفتم آردیونو اوپن سورسه، اینجا لینک دانلود مدارها و نقشه های آردیونو رو قرار داده و حتی فایل کد رو هم قرار داده که میتونید تمام مدارها و حالا سورس های این بورد رو استفاده و حتی بورد جدید خودتون رو هم بسازید. ما بیشتر با آردیونوی یونو کار داریم که R4 و R3 داره که R4 تازگی معرفی شده. ما با همون R3 کار میکنیم و در اینجا میبینید که یه سری توضیحات گفته که برای کار بیسیک و حالا ابتدایی و برای اونایی که میخوان یاد بگیرن بسیار این بورد خوبه، باشه حتی میتونید کارهای روباتیک رو انجام بدیم
ستاپ گاید رو داریم، گت استارتد رو داریم و حتی دیتا شیتش رو داریم که بعدا میریم و با هم میخونیمش. جا میگه که آردیونو یونو R3 دارای CPU اتمگای 328P هستش که 14 تا اینپوت، همطور که میبینید 14 تا اینپوت داره که دوتاش برای سریال استفاده میشه و 6 تاش هم میتونه به عنوان PWM استفاده بشه که همطور که میبینید اینهایی که این علامت رو دارن PWM هستن. من بعدا برای PWM هم یک ویدیو ضبط میکنم و براتون بالای صفحه قرارش میدم، میتونید اون رو هم بعد از این ویدیو ببینید. و میگه که 6 تا آنالوگ پین اینپوت داره که همونطور که میبینید 6 تا پین آنالوگ داریم که میتونیم سنسورهای آنالوگ رو در اینجا استفاده کنیم و در قسمت پاور هم میتونیم از قسمت پاور آردیونو استفاده کنیم که وین برای اتصال باتری هستش، GND و 5 ولت که یه GND هم اینجا داریم برای فعال سازی ماژولهای مختلف هست، ولت هم برامون قرار داده، حتی پایه ریست هم داریم که با اعمال کردن ولتاژ به این پایه میتونیم آردیونو رو ریست بکنیم. اینجا یه سری توضیحات دیگه داده که میتونیم بهش باتری متصل بکنید یا حالا چیپش چیه دقیقاً. در قسمت کامپتیبیلیتی اگه بازش کنین بهتون میگه که از چه نرم افزارهایی میتونیم براش استفاده کنین که خود IDE آردیونو هستش، آردیونو CLI هست و وب ادیتور آردیونو که بعداً به سراغ این دوتا هم میاد. آموزش نصب این رو هم قبلا براتون قرارش دادم. در قسمت توتوریالز میتونید حالا مثال‌های مختلفی که داره رو یا حالا آموزش‌های مختلفی که داره رو تست بکنیم و توی دوره آردیونو که این اولین قسمتش باشه ما اینا رو پوشش خواهیم داد. در قسمت دانلود هم ما فایل دانلودیش رو داریم که حالا مدارها و فایل کدش رو داریم، حتی دیتا شیتش هم داریم که الان میدیم و میخونیمش. برای دانلود دیتا شیت هم میتونید روی این گزینه دیتا شیت بزنید. من این رو از قبل دانلود کردم و کنسلش میکنم. خب این دیتا شیتش هستش که میگه که آردیونو R3 هستش، یه سری توضیحات برامون قرار داده و اینجا طبقه بندیش رو قرار داده که میتونید ازش چه استفاده هایی داشته باشین، قابلیت های این آردیونو رو قرار داده، میتونید مطالعهشون بکنید. اینجا فهرست رو داریم، اینجا هم یه سری توضیحات درباره خود بورد داده، در اینجا هم دمای کار کرده این بورد رو قرار داده که از منفی 40 درجه تا 85 درجه هستش که خب دمای خیلی خوبی به حساب میاد. در اینجا هم پین های مختلف رو گفته که چه ولتاژی میتونیم بهشون اعمال بکنیم. پین وین که در اینجا دیدیمش در این قسمت هست که برای باتری بود، میتونیم بهش 20 ولت رو اعمال کنیم حتی اکثر و به USB هم میتونیم ولتاژ 5.5 ولت رو اعمال کنیم که در این قسمت وجود داره. در اینجا هم توی جدول یه سری توضیحات درباره خود بورد داده که میتونید اونها رو مطالعه بکنید. اینجا هم شماتیک ولتاژ ها رو داره که به چه صورت کار میکنه دقیقاً و چون این بورد اوپن سورس هستش اینها رو قرار داده که سازندگان بورد بتونن از این استفاده بکنن. اینجا هم یه سری دیگه توضیحات قرار داده که چه شکلی میتونید ازشون استفاده بکنید، از IDE و وب ادیتور حتی که ما اینا رو پوشش خواهیم داد در دوره. اینجا هم خود آردیونو هستش که تک به تک پین های مختلف و حالا قسمت های مختلف اومده توضیح داده که توی این جدول تمامی این قسمت ها قرار داره و میتونید اونها رو مطالعه بکنید. اینجا هم اندازه آردیونو رو داریم که میتونید ازشون استفاده بکنید، سرتیفیکیشنز رو داریم که میتونید اینها رو مطالعه بکنید. اینجا هم بخش ریفرنس هستش که میتونید منابع مختلفی که برای کد نویسی میتونید ازش استفاده کنید رو اینجا پیدا کنید و از اونها استفاده بکنید. پیشنهاد میکنم سایت خود آردیونو رو همینجا سیو داشته باشین چون که ازش استفاده زیادی خواهیم کرد. ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما ویدیو رو لایک کنید و واسه یه نفر دیگه هم بفرستید تا بقیه هم بتونن از این مطالب استفاده بکنن. اگر سوال، پیشنهاد یا انتقادی هم دارین توی کامنت ها منتظرتون هستم، حتما کامنت بذارید و این کانال رو برای محتواهای بیشتر سابسکرایب کنید چون در این کانال ما الکترونیک رو به زبان ساده آموزش میدیم. ممنون بابت وقتی که گذاشتید. فعلا خدا نگهدار.